یه تفنگ جذاب دیگه بچه براتون موجود کردیم. این دیگه تهشه. P90 یه عالم وسیله داره. علاوه بر این که بچه ها تیر ژلی رو به صورت رگباری پرتاب میکنه، مکانیکی هم هستش. خیلی کار جذابی. ظاهرش رو نگاه کنید، خیلی خوب. هم میتونید این لوله خفه کنش رو بذارید روش، هم میتونید اینو بذارید روش. حالا من با لوله خفه کن براتون تست میکنم که اندازه خود تفنگ رو هم تقریبا متوجه بشید. از این پشت باتریش رو جا میزنید. بچه ها مکانیکی که گفتم اینه. لولهش هم جلو عقب میره. سرش رو پر میکنید، میبنید روی خود تفنگ. داخل جعبهش هم بچه ها تیر ژلی گذاشته، شارژر گذاشته. از این تیر ژلی اضافهش هم اگر خواستید میتونیم براتون ارسال کنیم بریم برای تستش. خب بچه ها سیبل هم براتون درست کردیم که میخوایم این تفنگ جذاب P90 رو با هم یه تستش کنیم.